Greetings, everybody. درود به همه عزیزان. It's good to see you all. خوبه که همتون رو میبینم. So I wrote some lessons for training in Kenya. من یه سری درس‌ها برای کنیا نوشته بودم. And these are lessons in personal maturity. درس‌هایی هستش که برای بلوغ شخصیه. So I want to talk with you this afternoon about productive disagreements. میخوام امروز درباره اختلاف‌هایی که میتونه مثمر ثمر باشه صحبت کنم. So as soon as I use that term, productive disagreements, you realize that they're unproductive disagreements. وقتی که درباره اختلاف‌های به مثمر ثمر صحبت می‌کنیم میتونیم متوجه بشیم که یه سری اختلاف‌ها هم هستن که هیچ ثمره مثبتی نداره. Sometimes when we have a disagreement with somebody, we think that they are the problem. ما وقتی با یک کسی اختلاف نظر داریم فکر می‌کنیم همه مشکل مال طرف مقابله. But I want to say today that in order to have productive agreements, you need big maturity. اگه می‌خوایم اختلاف نظر مثمر ثمر داشته باشیم نیاز به بلوغ شخصیتی داریم. So if we're going to have productive disagreements, we have to pursue, we have to run after understanding. ما باید به دنبال این باشیم که درست درک کنیم و همدیگر رو بفهمیم. So when 2 or 3 people are talking and nobody is listening, that's unproductive. اگه 2 یا 3 نفر دارن صحبت میکنن ولی هیچ کدومشون به هم گوش نمیدن، این یه اختلاف مخرب هستش و چیزی رو تولید نمیکنه. So some people just make speeches at each other. بعضی مردم فقط میخوان یه سری موعظه رو یا یه نکته رو به افراد دیگه بگن. همین. So I'm working with a married couple right now. من دارم الان با یه زوج ازدواج کرده صحبت میکنم. They make speeches at each other. هر دوتاشون برای هم موعظه میکنن. But it's unproductive. ولی این حرفا به هیچ دردی نمیخوره. When there isn't mutual respect and acceptance of each other, it's unproductive. وقتی که ما احترام متقابل نمیذاریم و همچنین درک متقابل نداریم، هر اختلافی مخرب هستش. When people have decided that there is no hope, talking is unproductive. وقتی فکر میکنیم که هیچ امیدی وجود نداره، صحبت کردن نمیتونه به جایی برسه. When you don't have a good understanding of the other person, it's hard to have a productive discussion. همچنین اگه درست طرف مقابل رو درک نکرده باشیم نمیتونیم که اختلاف نظر مثبت با هم داشته باشیم. And if the goal of communication is not understanding and resolution, it's unproductive. اگه هدف ما برای صحبت کردن تو این اختلاف نظر با هم دیگه رسیدن به یک نتیجه نباشه، اون هم دوباره اختلاف نظری هستش که مخربه. We need productive disagreements. ما به اختلاف نظرهایی نیاز داریم که ثمر آوره. Just this week, I talked to someone and he said, he's the kind of person who just likes to smooth things over. He doesn't like disagreements. با یکی صحبت میکردم که به نظر میومد همه چیزو دوست داره خیلی آروم به پیش بره، هیچکی باهاش مخالفت نکنه، هیچ اختلافی هم نبینه در سر راهش. And of course, other of us are quick to have disagreements. بعضی هم هستن که نه، خیلی سریع مخالفت میکنن. So there's a story in Joshua 22 that I want to tell you. یه داستانی هست در یوشع باب 22. So the Israelites were
going into the land of Canaan. اسرائیلیا داشتن میرفتن وارد سرزمین موعود میشدن. And there were 2.5 tribes that got their land easily on the east side of the Jordan. دو قبیله و نصفی، دو سبت و نصفی از یهودیا، از اسرائیلیا اون طرف رود اردن سرزمین خودشون رو دریافت کردن. So they already had their land, اونا سرزمین خودشون رو این طرف اردن دریافت کردن، تو قسمت شرقی اردن. but all the men agreed to go with the other 9.5 tribes to fight for the rest of the promised land. ولی با وجود اینکه زمیناشون رو دریافت کرده بودن، مردای جنگیشون پذیرفتن که برن از رود اردن عبور کنن تا به بقیه اسرائیل کمک کنن تا سرزمینای خودشون رو فتح کنن. So for a long time they were away from their families helping to fight for the promised land. برای مدت طولانی اونا دور بودن از خانواده‌هاشون، در جنگ بودن برای دریافت کردن سرزمین وعده. Finally they were finished. و زمانی که اون کارشون تموم شد، Joshua said, "You can go home." یوشع بهشون گفتش که میتونین برگردین به خونه هاتون. And when they crossed the river, they built an altar there. وقتی که اونا از رود اردن عبور کردن به طرف سرزمینای خودشون، یه مذبح اونجا درست کردن. So they built this big altar to remind them that the land on the other side belonged to the rest of their brothers. اون مذبح عظیم رو بلند کردن تا برای خودشون یادآوری بشه که این طرف زمینای اردن متعلق هستش به اسرائیل همچنین. So when the tribes on the west side heard about this altar, they were very upset. وقتی که اسباط یا قبیله های که طرف غرب رود اردن بودن اینو شنیدن که اینا یه مذبح ساختن، خیلی عصبانی شدن. Because they had been told never to build an altar except the one that was established by the tabernacle. چون به فرمان داده شده بود به اونا که هیچ وقت یه مذبح دیگه درست نکنن به جز همونی که صندوقچه عهد رو و اون خیمه اجتماع رو در خودش داشت، همونجا فقط. So all the men on this side got together to make war against them. همه قبایل غربی جمع شدن تا برن به جنگ قبایل شرقی. But first they sent a few messengers. اما اول یه چند تا قاصد فرستادن برای که ببینن چه خبره. And those messengers said to the leaders of those on the east bank, "What have you done?" اون قاصدها به نصف سبت منسی و جاد و روبین قبایل اینها گفتن که چه خبره، چه کار کردی؟ You know that we are forbidden to build an altar except for by the tabernacle. ما مجاز نیستیم که یه مذبح دیگه ساخته باشیم به جز همونی که تو خیمه اجتماع هست و صندوقچه عهد درشه. You're going to bring God's judgment on all of us. شما دارین داوری خدا رو بر همه ما وارد میکنید. So they were prepared to go to war against the 2.5 tribes. اونا آماده بودن تا 10 سبت و نصفی آماده بودن که برن به جنگ اون دو قبیله و نصفی. But the 2.5 tribes said, no, we did not build this altar for that purpose. ولی اون دو قبیله و نصفی اون طرف رود اردن گفتن نه، ما این مذبح رو برای این نساختیم که روش قربانی We are not offering sacrifices on it. ما روی اون قربانی تقدیم نمی کنیم. It was only to remind us of the good land that God has given to all of us. فقط برای یادگاری این بوده که این سرزمین رو خدا به همه ما بخشیده.
they had a productive disagreement. اونا با هم یه اختلاف نظر مثمر ثمر داشتن. At the last minute, they discovered it was all a misunderstanding. متوجه شدن که همدیگر رو درست درک نکردن. And the civil war was stopped. و جنگ داخلی همونجا تمام شد. So the proverb says that iron sharpens iron, so one man sharpens another. امثال باب 27 آیه 17 میگه که همونطور که فلز رو تیز میکنه، روی مرد هم روی دوستش رو تیز میکنه. Paul says that you need to have differences among you, actually. در اول قرنتیان 11-19 پولس به گفتش که شکی نیست که در بین شما اختلاف نظرها باشه که در میان شما اونهایی که خدا برگزیده آشکار بشن. And in Acts 15, we have this wonderful example of a big problem being resolved. در باب 15 کتاب اعمال رسولان میبینیم که یک بحث خیلی شدیدی بالا میگیره ولی رسولان اون رو درست حل میکنن. But pursuing productive disagreements is not easy. ولی دنبال کردن این اختلاف نظری که مثمر ثمر باشه و به جای ختم بشه کار آسونی نیست. Because Jeremiah says that the human heart is deceitful. ارمیا باب 17 آیه 19 میگه که دل انسان هم خیلی فریبنده است و بیماره. And the Psalm says that the mind and heart of a man are cunning. و مزمور 64:6 میگه که تفکر دل انسان همش پر از تزویره. And Paul said, who knows the thoughts of a man except the man's spirit within him? و اول قرنتیان 2:11 پولس میگه که چه کسی میتونه افکار خود انسان رو درک کنه به جز خود انسان که از ما خبر داره. So I don't know any of you perfectly. من شما رو نمیشناسم به طور کامل. And you don't know anybody else perfectly. و شما هم کسی رو به طور کامل نمیشناسید. Here it says in John, do not judge according to appearance, but according to righteous judgment. در یوحنا باب 17 آیه 24 میگه که به حسب ظاهر داوری نکنیم بلکه به راستی داوری کنیم. And the Proverbs say that a person who answers without listening is foolish. و امثال 18-13 میگه کسی که سخنی رو بدون شنیدن پاسخ بده امید بر احمق بهتر از امید بر او. So productive disagreements are important. این اختلاف نظرهای مثمر ثمر مهم هستن. But they're not easy. ولی آسون نیست که به دست بیاد. That it's important to learn how to understand other people if you're going to have productive disagreements. مهم هستش که ما بفهمیم که چگونه باید دیگران رو در این راه درک کنیم. So let me say something here. یه چیزی میخوام بگم براتون. When you're going to if you're going to have a productive disagreement, slow down. اگه میخواین که بحث و اختلاف نظری که دارین به ثمر برسه به جای ختم بشه اول آروم بگیرید. I was recently working with two pastors who were trying to work together. این جدیداً با 2 شبان کار میکردم که تلاش میکردم با هم کار کنن. But within a few months they had a big explosion and they decided they could not work together. ولی بعد از چند ماه یهویی بینشون یه اختلاف خیلی شدیدی افتاد و گفتم ما دیگه نمیتونیم با هم کار کنیم. Both of them know the Bible well. هر دوتاشون خیلی خوب کتاب مقدس هم متوجه میشد. Both are highly committed.
کاملا خودشون رو متعهد کرده بودن به خدمت. I thought that they were both quite spiritually mature. فکر میکردم خیلی از نظر روحانی بالغ باشن. But they did not understand each other. ولی اونا همدیگر رو درک نکرده. It takes time to understand somebody. وقت میگیره تا ما بتونیم دیگری رو درک کنیم. I've been married to the same woman for 54 years. من با همسرم برای 54 سال ازدواج کردیم. Sometimes I still don't understand her. بعضی وقتا هنوز من اون رو درک نمی کنم. There is nobody that I know better in the whole world. هیچ کس تو دنیا از او به من نزدیکتر نیست. But sometimes she still is a mystery to me. ولی هنوز برای من مثل یه راز میمونه. And I have to slow down. و بعد من باید آروم بگیرم. And I don't really want to slow down. ولی تو اون موقع من نمیخوام که آروم بگیرم. The purposes of a man's heart are deep waters, but a man of understanding draws them out. میگه در امثال 25 نوشته که فکر دل انسان مثل یک چاه عمیق هستش، اما مردی که زیرک اون رو آب رو بیرون میکشه. When you look into deep waters, you can't see the bottom. وقتی که به آبهای عمیق نگاه کنیم ما نمیبینیم تهش رو. When I look at your faces, I can't see the bottom. من به چهره شما نگاه میکنم و نمیدونم اون ته دل شما چه خبره. In order to have a productive disagreement, we have to find out what is below the deep waters. ما برای اینکه یک اختلاف نظر مثبت مثمر ثمر داشته باشیم باید اول ببینیم که زیر اون سطح آب چه خبره. In Acts 28, the Romans come to meet Paul and they say, we want to know what your views are, for we have heard everybody talking against you. در اعمال رسولان باب 28 آیه 22 میگه که رومی ها اومدن گفتن که همه درباره این فرقه چیزای بد میگن، ما میخوایم ببینیم شما به چی اعتقاد دارین. Now, I want to warn you, میخوام بهتون اخطار بدم، don't fool yourself. خودتون رو گول نزنید. Don't think I have special insight. I know what other people are thinking. فکر کنین که من یه درک خاصی دارم، میفهمم که دیگران دارن چی فکر میکنن. Guessing what other people are thinking is extremely dangerous. وقتی که حدس میزنی که دیگران دارن چی فکر میکنن خیلی خطرناکه. Thinking that you can read another person's mind. اگه فکر میکنی که میتونی فکر دیگری رو بخونی. When I hear the words, I know what you think. خیلی وقتا میشه من میدونم تو داری چی فکر میکنی. Big trouble is coming. مشکلات خیلی بزرگی داره از راه میرسه اگه اینطوری فکر میکنی. None of us like it when somebody else claims that they know what I am thinking. هیچ که دوست نداره این رو بشنوه که دیگری بهش بگه که من میدونم تو داری به چی فکر میکنی. So I say, slow down. پس آروم بگیری. If you want to understand somebody else, اگه میخوایم دیگری رو درک کنیم you have to ask them. از اونا باید بپرسیم And you have to listen. و بهشون گوش بدیم. Even while they are saying some things that you don't really want to hear. حتی اگر دارن درباره چیزی صحبت میکنیم که ما دوست نداریم بشنویم. So understanding people and circumstances before giving advice and direction is essential. پس درک کردن انسان ها و موقعیت هایی که اونها درش درگیرن قبل از اینکه بخوای پند و اندرزی بدی خیلی مهم هستش. So for me to understand you, it takes time and I have to ask questions.
برای اینکه من شما رو درک کنم وقت میگیره و باید من سوالهای درست از شما بپرسم. It means that I have to be comfortable with a certain amount of silence. من باید یاد بگیرم که سکوت کنم. If I can't stand any quietness or silence, اگه نمیتونم ساکت باشم و یا اینکه به سکوت طرف مقابل گوش بدم، I'm in trouble. من نمیتونم درست کار کنم. We have to give people time to think and to say what they really want to say. ما باید به مردم فرصت بدیم تا درست فکر کنن و بدونن که چی میخوان دقیقاً بگن. We have to communicate interest in them, not just wanting them to understand me. ما باید این رو با اونها ارتباط برقرار کنیم که میخوایم که بهشون گوش بدیم و اونها رو درک کنیم، نه اینکه فقط به این رو دلمون میخواد که اونا به ما گوش بدن. It requires a kind of healthy curiosity about the other person. Sorry, can you repeat that? Yeah, it requires a healthy curiosity about the other person. این لازمه که ما یه کنجکاوی سالم داشته باشیم نسبت به طرف مقابل. We often want to ask why questions. Why did you do that? ما معمولا دوست داریم بپرسیم که چرا تو این کار کردی؟ چرا اینو گفتی؟ But Jesus more often asked what questions. ولی معمولا مسیح پرسشاش درباره این بود که چه اتفاقی؟ چه What do شد؟ you want? چی میخوای؟ Not why do you want it? ولی نمیپرسه چرا اینو میخوای؟ The minute we are asking why, we are about to start an argument. وقتی که ما پرسش میکنیم که چرا، اون جرقه میزنه برای اختلاف نظر. So here is a long list of things that you can ask. این چیزاییه که لیست بلند بالاییه که شما میتونین بپرسین از افراد. You can ask questions, some questions about a person's health. میتونین درباره سلامتی اون فرد صحبت کنین، بپرسین. Sometimes when people are in bad health, they don't behave well. وقتی که مردم توی حالت بیماری هستن یا سلامت کامل ندارن، ممکنه که درست هم رفتار نکنن. Sometimes they are in the middle of emotional distress and you don't know it. اونا شاید وسط یک طوفان احساسی باشن و ما ازش خبر نداریم. They may have money problems. شاید مشکل مالی داشته باشن. They might have marriage problems. شاید مشکلات ازدواج داشته They باشن. might have problems with their children or their uncles or their aunts. شاید مشکل با بچه‌هاشون دارن یا با عمه‌شون یا با عموشون مشکل دارن. There may be problems with sexuality which they don't want to talk about. شاید مشکلات جنسی دارن و نمیخوان درباره‌اش صحبت کنن. They might have a problem with addictions that you know nothing about. شاید مشکلات اعتیاد داشته باشن و شما هیچ خبری از این چیزا ندارین. Maybe their spiritual life and walk with God is shallow right now. شاید رابطه روحانیشون با خدا الان در حالت خوبی نیست. They may be upset with their church or their work or their school. شاید عصبانی باشن درباره کلیساشون یا کارشون یا حتی مدرسهشون. I'm just saying that when we are talking with other people, و من میخوام اینو فقط مطرح کنم که وقتی با دیگران داریم صحبت میکنیم، all of these things might be influencing them. شاید خیلی چیزا روی اونا داره تاثیر میذاره. You may begin a conversation with somebody about and hoping for a productive disagreement, but they are weighed down with all of these other things.
شما شاید میخواین که یک مناظره یا اختلاف نظر مثمر ثمر با یه نفر داشته باشین، همدیگر رو بسازین، ولی اون فرد مقابل در حال حاضر به خاطر خیلی از مشکلات که تو زندگی داره خیلی پایین از نظر احساسی، تحمل و چیزهای دیگه. I'm just saying that communicating well can be complicated. پس ارتباط برقرار کردن میتونه خیلی پیچیده تر از این حرفا باشه. So this couple that I'm working with, the wife is kind of a lazy communicator. با این زوجی که دارم کار میکنم، همسر خانومش انگاری خیلی تو ارتباط برقرار کردن خیلی کنده. They're not patient with each other. هیچ با هم صبر و تحملی ندارن. So for us to have productive disagreements is an important thing. برای اینکه درست با هم صحبت کنیم و اختلاف نظرها به ثمر برسه، این چیزا خیلی مهمه. Don't take for granted that this should be easy. فکر نکنین که مشکلی نیست، آسون حل میشه این چیزا. If I were to work with any one of you for a period of time, we would probably have some disagreements. یا با هر کدوم از شما من یه مدت کار میکردم، مطمئنم که یه سری اختلاف نظرها پیدا میکردیم. And so many of us just avoid it altogether. خیلی از ماها از اون کناره میگیریم و جا خالی میکنیم از روبرو شدن با این اختلاف نظرها. And others just want to tell people, this is the way it is. ولی بعضی هم اصلا خیلی رک حرفشون رو میزنن و میگن این مشکل هست. So I have questions for you. پرسش من اینجاست که What do you find as is the hardest part of understanding people and of having productive disagreements? What is the hardest part of it for you? برای شما سخت‌ترین بخش درک کردن دیگران چی هستش؟ چطوری تو کجا مشکل داریم برای اینکه بتونین یه اختلاف نظر مثمر ثمر و هدفمند داشته باشین؟ Of understanding people and having productive disagreements. کجا مشکل تر هستش که دیگران رو درک کنین؟ But I'm trying to say that productive disagreements are a good thing. ولی من این رو میگم که این اختلاف نظرهایی که مثبت هستش میتونه به یه جایی برسه مثمر ثمره، چیز خوبیه. That we can have a richer relationship if we learn how to have productive disagreements. ما روابط عمیق‌تر و غنی‌تری خواهیم داشت اگر بتونیم با هم چنین اختلاف نظرهایی داشته باشیم. But be careful. اما مراقب باشید. Don't try to get solutions too fast. ولی به دنبال دریافت راه حل‌ها به سرعت نباشید. You need to understand the person and the situation first. باید اول اون فرد رو ما درک کنیم و موقعیت رو هم درک کنیم. And it's harder than you think. این سخت‌تر از اونه که ما فکرشو میکنیم. If we rush to solutions without understanding, we're not going to make it. اگه ما بخوایم سریع به راه حل برسیم بدون این درک مقابل، اونجا به هیچ جایی نخواهیم رسید. That's when people become angry and behave badly. اینجاست که مردم شروع میکنن عصبانی میشن، بد رفتار میکنن با هم. And we think, I'm not going to do this again ever. و بعد ما به این نتیجه میرسیم عمرن من دیگه همچین کاری رو انجام بدم. But I have to pursue understanding first. ولی من اول باید به دنبال درک متقابل باشم. And it's so easy to give up right at the beginning. خیلی آسونه که ما همون قدم اول جا بزنیم.
And I say the trouble isn't worth it. بگم اصلا ارزششو نداره. And I want to urge you to believe that it is worth it. ولی من شما رو دارم دعوت میکنم که بدونین که ارزشش رو داره. Don't be afraid. نترسین. Don't be angry. عصبانی هم نباشین. Pray. دعا کنین. Because your relationships will be richer if you're able to do this. چون روابط شما غنی‌تر خواهد شد اگر بتونین که وارد این پروسه بشین. So I'm still trying to persuade the couple I'm working with. من هنوز دارم چند نفر رو که دارم باشون کار میکنم ترغیب میکنم. I'm still trying to persuade the two pastors that had a blow up. من هنوز دارم بین اون دوتا شبانی که بینشون به هم خورده براتون گفتم دارم تلاش میکنم به هم بچسبونمشون. So I can't fool myself to think that you are going to believe what I'm saying easily. من نمیتونم به خودم اینطوری گول بزنم که چیزی رو که دارم به شما درس میدم خیلی چیز آسونیه به دست میاد. Because I know how difficult it is. من میدونم که چقدر دشوار این کار. I know how risky it feels. و چقدر هم ریسک درش هست. But I also know how rich the results can be. ولی میدونم که نتیجهش خیلی غنی و پرثمره. And that's what I wish for you. و من این رو برای شما آرزومندم.